میگه وقتی شاگردان از ترس بودن، درها رو بسته بودن، میگه ناگهان مسیح رو در اتاقشون دیدن و مسیح یک جمله بهشون گفت: شالوم. شالوم در زبان عبری 5 تا معنی داره. اولی معنیش به معنی صلح. وقتی به یک نفر میگی شالوم، یعنی صلح بر تو باد، من با تو در صلح هستم. دیدی بعضی قهرن سلام نمی کنن؟ یعنی سلامتی، صلحی بین ما، بخاطر این جواب سلامو نمیدن. اما خدا از ما میخواد نه فقط در صلح باشیم، بلکه صلح رو هم تولید کنیم و صلح رو هم حفظ کنیم. آمین. و هر چیزی که دائم جدایی و تلخی و بغض و کینه و نفرت و انتقام و غیبت و اینها میاره، این شالوم نیست، این جنگه. 2 سلامتی. وقتی یه نفر میگه شالوم، یعنی سلامتی بر تو باد. 3 معنیش یعنی شفا. وقتی تو به یه نفر میگی شالوم، یعنی یکی از این 5 تا رو اگه نداری، یا اگر هر 5 تاشو نداری، وقتی با ایمان میگی در زندگی او شخص، وقتی بگه آمین یا شالوم بر تو، یعنی پذیرفتم، یا بگه میپذیرم، این 5 تا برکت رو تو میتونی دریافت کنی. چون مطابق ایمان اگه یک نفر بگه و مطابق ایمان یک نفر بپذیره، همین شالوم قدرت عظیمی در معنا داره. آمین. معنی 4مش یعنی آرامی و معنی 5مش یعنی برکت. و میگه خدا روز 7م رو برای آرامی سبت یافت و او را برکت داد.